لوکاس. بله. برای ترس توی چشمات وقتی دنیا تاره، برای بغضی که میخواد ولی نمیباره، برای واژه های حبس پشت لبخندت، برای اونی که گرفتنم کردنش بنده. بنویس برای جاده های بی مقصد و بنبست، برای اون که خسته است ولی چشماشو نمیبست، برای سهم من و تو که گم شد تو جدول ها، برای زجه های بی صدا میون این جنگل ها، برای سفره های خالی نون خشک و طعم حسرت، برای اون جوونی که سوخت و رسید به ته خط، برای حسرتی که شد یه کوه روی شونه هامون، برای خون گرمی که یخ زد توی پونه هامون. بنویس برای آزادی نه اون که حرف پوچه، برای خون پاکی که ریخته کف هر کوچه، برای مادری که عکس بچه‌شو بغل کرد، برای اون قانونی که عدالتم غزل کرد، برای انقراض رویالای چرخنده ها، برای خنده های زوری پشت این بنده ها، برای اقتصاد ویرون، برای فخر فرهنگی، برای دنیایی که ساخته شد با این بیرنگی، برای تو، برای من، برای ما که بیداریم، برای زخمی که خوردیم و هنوزم وفاداریم، برای تغییر این تقدیر، برای لمس خورشید، برای لحظه‌ای که ترس از توی دلم پرید، برای حق زن، برای غیرت بیالایش، برای زندگی که گم شد تو تمنای آرامش، برای محیط زیستی که جون داد و تموم شد، برای استعدادی که تو مطفه حروم شد، برای ما شدن، برای رد شدن از این من، برای ساختن دوباره تمام این